پله حالا خط پله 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 خط پله. Holographic decoys released. آها بردیمش تور اسکواد اسنایپی گرفت 9 تا کیل تو یه دست زد با اسنایپی. آقا عبازین تعریف کنی عبازین هم بگو. نگاه کن داداش این رضا رو که میبینی تو تورنمنت های داخلی آلکا هر کی داخلی AMK که آلکا میذارن حاجی دیدی خدا وکیلی آکمان عبازین پشتش اومد. هم رو چت دستو وین شدیم اون دستو اسمتو نوشت. خطر دمه که خطر رو نگاه. Holographic decoys released. بیا بریم پیشت. اول آخرت با این بازی کردن نوب سگ عادت خونه سهر رو خوزگی 2 تا شاک ویو میزنه برا من. سیکشو بزنید بره لابی بابا. سیکشونو بزنید برن لابی نوبای سگ. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. بزنش بابا اون شاتگان اومد دستشه. بابا بمیر بابا نوبای سگ فقط با شاک ویو میده. ولی تخمشو داشت یه خطی فایت بده. وانیم کردی نکن. آجی اون